نگاه اول به ابزاری شبیه است که میتواند انسان را به یک ابر قهرمان تبدیل کند. این ابزار که ربات همکار نام دارد برای کارگران صنعتی طراحی و ساخته شده تا به آنها در انجام کارهای پیچیده و سخت کمک کند. این وسیله میتواند به این افراد برای بلند کردن بار از روی زمین کمک کند و از ستون فقرات آنها در مقابل حرکات ناگهانی و بار سنگین محافظت کند. بیش از 25% اروپایی‌ها در محل کار دچار مسمومیت‌های ناشی از جابجایی اجسام سنگین می‌شوند. طرح اروپایی موسوم به ربات همکار برای کاهش خطرات و فشارهای فیزیکی برای کارگران صنعتی است. یک متخصص نرم افزار که با این طرح کار می‌کند می‌گوید این فناوری امکانان را می‌دهد که مانع از آسیب به ستون فقرات شویم. ما تمام روز در جهات مختلف حرکت می‌کنیم. مهم‌تر این که این طرح به زنان امکان می‌دهد که همپای مردها کارهای سخت را انجام بدهند. این طرح با حضور دانشمندانی از 7 کشور اروپایی انجام می‌شود. تیم فنی این پروژه در آلمان مشغول انجام آخرین مراحل آزمایش و توسعه این فناوری است. ربات همکار برای کمک به کارگران صنعتی برای حمل اجسام سنگین و از طراحی شده. به عنوان مثال این ربات می تواند این جعبه را بلند کند. می خواهید امتحان کنید؟ البته تنها کارگران صنعتی نیستند که برای بلند کردن بار نیاز به کمک دارند. به همین دلیل قرار است 3 پیشنمونه اسکلت بیرونی، یکی برای تنه انسان و 2 نمونه برای بازوها طراحی شود. این ربات برای خدمات لوجستیک، حمل و نقل در فرودگاه‌ها و جابجایی چمدان‌ها کاربرد زیادی دارد. یا حتی در حوزه پزشکی برای مراقبت از سالمندان می‌توان از آن استفاده کرد. پرستاران با سیستم ربات همکار می‌توانند بیماران را جابجا کنند. محققان در شهر جنوا در ایتالیا برای بهبود نهایی پیشنمونه این ربات کار می‌کنند. بهبود راحتی، وزن و کنترل حرکات ربات از مواردی است که در اینجا روی آن کار می‌شود. در واقع تنها هدف این نیست که زور بازوی کاربر بیشتر شود، بلکه لازم است بتواند به راحتی بار این ابزار را تحمل کند و حتی پس از چند ساعت کار احساس راحتی بکند. Una de las partes más complicadas es یکی از پیچیده‌ترین کارها این بوده که کل سیستم خیلی سنگین نباشد و آن را بتوان آسان و راحت پوشید. به این ترتیب کاربر راضی خواهد بود و حس خواهد کرد اسکلت بیرونی کارش را آسان‌تر می‌کند. طراحان برای کم کردن وزن اسکلت بیرونی روش‌های مختلف را آزمایش کردند و در آخر از یک راه حل سنتی کمک گرفتند. فکر می‌کنم مشکل ترین چالش این پروژه این بوده که تا آنجا که امکان دارد وزن سیستم را کم کنیم. معمولاً از قطعات استاندارد مثل کوله پشتی استفاده می‌کنیم که برای حمل بارهای سنگین طراحی شده و در این حال راحت است. برای کنترل مطمئن اسکلت بیرونی از راه حلی استفاده می‌شود که قبلاً در پزشکی به کار می‌رفته. این روش که در زیست مکانیک خیلی به کار می رود بر اساس اندازه‌گیری فعالیت الکتریکی ماهیچه هاست. روشی که به کار می بریم الکترومیوگرافی سطحی نام دارد. یک الکترود روی پوست قرار می گیرد و فعالیت ماهیچه زیر پوست را ثبت می کند. از پردازش این سیگنال ها اطلاعاتی که می خواهیم به دست می آید. در هر لحظه خاص اسکلت بیرونی شدت نیروی را که کاربر نیاز دارد تعمیم می کند. پیش از تولید انبوه اسکلت بیرونی ربات همکار، لازم است برخی از خصوصیات آن بهتر شود. طراحان باید کاری کنند که کارگران این ابزار را به صورت ابزاری عادی بپذیرند و فکر نکنند که تنها برای ابرمردها ساخته شده.